خب سلام دوستای خوبم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو خیلی میخوام به صورت کوتاه و سریع گوگل کلاب رو بهتون معرفی بکنم. خب گوگل کلاب چی هستش؟ من اگر بیام اینجا بزنم گوگل کلاب، خب و اکسپت رو میزنم، اینجا میاره میگه کلاب ریسرچ گوگل. خب اینجا رو میزنم، برام یک محیطی رو میاره و اینجا خب یه معرفی داره، با اینش کاری ندارم. شما میتونید اگر یک اکانت جیمیل داشته باشید ساین این بکنید. مثلا من یکی از اکانت های جیمیلم رو ساین این میکنم اینجا. خب توی این اکانتی که در واقع دارین ساین این میکنین، اینجا یک تبی رو براتون آورده. الان من توی اکانت جیمیل خودمم و یک سری اگزامپل های آورده. حالا من به زبان فرانسه دارم چیز میکنم، خیلی نگرانی نباشید. یه سری اگزامپل های آورده براتون که اینجا میگه که خب اینا چیا هستن، به اضافه اینکه یه سری فایل هایی که قبلا کار کردیم، یه سری فایل هایی که توی گوگل درایو هن، یه سری فایل هایی که توی گیت هاب هستن و یا میتونید خودتون فایلی رو وارد بکنید. خب من میام توی گوگل کلاود و میام یک نیو فایلی رو گوگل درایو و یه نیو فایلی رو باز میکنم برای خودم، اسمش رو اینجا عوض میکنم، میزنم گوگل کلاب. خب این کار رو که کردم، این تبدیل شد به محیطی که من توش میتونم برنامه نویسی پایتون بکنم. به عنوان مثال میام میزنم ایمپورت مثلا نومپای، ببینیم که نومپای داره یا نه. من فقط یه دونه آر اضافه زدم اینجا، خب یه دونه آر اضافه زده بودم، اوورد ایمپورت نومپای. الان نومپای رو برای من وارد کرد. خب یا مثلا میتونم بزنم که فرض کنی پرینت و میزنم هلو مثلا شاهین، یا همچین کار رو بکنم. اینا چیزای دستوراتیه که توی پایتون میزنیم. خب خیلی راحت. چیزی که مزیتی که داره گوگل کلاب برای شما اینه که یک، شما خیلی راحت میتونید مستقیما دسترسی داشته باشید به گوگل درایوتون، و دومین مسئله ای که اینجا هست اینه که فرض کنید شما یه سیستم ضعیف دارین، شما اصلا سیستم ندارین، یا مثلا شما فرض کنید یه روز با سیستم خودتونین، یه روز مثلا میرین مثلا توی شرکت، یه روز مثلا یه جای دیگه هستین، نیازی نداره که همون لحظه لپتاپ داشته باشین، یه سیستمی داشته باشین و اینجور چیزا. خیلی راحت میتونین از هر جایی به گوگل کلاب دسترسی پیدا بکنین، در صورتی که فیلتر نباشه توی ایران، و ازش استفاده بکنید. محیطش هم شبیه محیط جوپیتر نوتبوک هستش و همچنین این برای شما یک فضای رو اختصاص میده، مثلا یه رم 12 گیگابایتی میده و اینجور چیزا که خیلی خیلی خوبه. یه نکته ای که میخواستم بهتون بگم اینه که شما فایلی رو اینجا ایجاد نکنید، یا اگر اینجا ایجاد کردید حتما سعی کنید این فایل ها رو سیو بکنید توی گوگل درایوتون. در غیر این صورت شما هر باری که گوگل کلاب رو میبندیم فایلتون ریسیت میشه. ولی خب من الان میام دسترسی پیدا میکنم به گوگل درایوم. خب دسترسی رو بستم، نه مونت کردم که. خب من الان دستش پیدا میکنم به گوگل درایوم، مونتش کردم و اینجا پایتون 2020 داریم، اینجا کلاب نوتبوکس داریم. ببینید این فایل هایی که من الان ایجاد کردم، خیلی راحت. بعد هر باری هم که شما اینو رام میکنید این میاد پیشش، بعد من خیلی راحت میتونم برم توی بزنم ببینم چطوری میتونم برم توی گوگل درایوم. راحت باز میکنم اینجا رو، گوگل درایو رو میزنم، میزنم که وارد گوگل درایو بشم و اینجا میبینید که فایل هامون توی این پوشه ها هستن. مثلا کلاب نوتبوکس بیارین میبینید که اینجا هستن، اینا اینجا هستن. پس اگر آناکوندا نمیتونید نصب بکنید، اگر سیستم عاملتون مثلا یه سیستم عامل دیگه است، اگر سیستم عاملتون ضعیفه، اگر مشکل دارین که این یه روزه من خیلی از اینا رو شنیدم، بنابراین خیلی راحت میتونید بیاین گوگل کلاب با گوگل کلاب با کار بکنید. نه اگر مشکلی داشتید خیلی راحت میتونید از من بپرسید در زیر این ویدیو، کسی که توی کلاس شرکت کردن از طریق به اصطلاح تلگرام میتونن از من بپرسن تا اینکه مشکل رو برطرف بکنیم. هر سوال اشکالی ایرادی داشتید حتما بپرسید از من.